یه منقل سیال برای آتیش. حالا من چون چوبام خود خیس بودن خوب آتیش نیفتاده. چند طبقه میشه، میتونیم میلاد طبقات مختلف بذاریم. پایینی برای کبابه، اگه میخواین زغال بزنین بذارین برای کباب خوبه. به ترتیب هرچی بالاتر میاد یعنی که آتیش بیشتری شما زیرش روشن کردید. میبینید میتونید 3 تا قابلمه، یه 2 تا قابلمه، یک کتری، همه مدل میتونید روش کار بکنید. حتی میتونید جمع ترش کنین پایه ها رو. میبینید پایه ها رو میتونید جمع تر کنین، تعداد ظروفی که روش میتونید بذارین بیشتر هم خواهد شد اون موقع. الان چون چوبام خیسه خوب آتیش روش نیفتاده.